از چه متدی برای یادگیری پیانو استفاده کنم؟ سلام، من سیامک رضوی هستم و شما در حال تماشای ویدیو شماره 013 از سری ویدیوهای دوره جامعه آموزش پیانو هستید. در این جلسه متدهای مختلف یادگیری پیانو و کتاب‌های مرجع و کمک آموزشی رو بررسی خواهیم کرد. اگه این اولین ویدیویی که از این سلسله درس‌ها دارین تماشا می‌کنین، پیشنهادم اینه که از ویدیو شماره 011 که جهت معرفی این دوره آموزشی شروع کنید. یکی از سوالات پرتکرار همه هنرجوها اینه که من با چه متدی شروع به یادگیری پیانو کنم. این جلسه میخوام به این سوال جواب بدم. به صورت کلی در زمینه آموزش ما دو مدل کتاب داریم: کتاب‌های مرجع و کتاب‌های کمک آموزشی. توی رشته‌های علمی و در مراکز رسمی آموزشی مثل مدرسه و دانشگاه این موضوع روشن‌تره. تمام کتاب‌های اجباری که از طرف مدرسه به شما داده میشن کتاب‌های مرجع یا رفرنس هستن و بقیه کتاب‌هایی که بهتون پیشنهاد میشه و اجباری نیستن کتاب‌های کمک آموزشیه. توی دانشگاه هم دقیقاً به همین شکله. اما متاسفانه این موضوع توی کلاس‌های خصوصی موسیقی خیلی رایج نیست و دلیلش هم اینه که توی بخش خصوصی مدرسین برخلاف مدرسه و دانشگاه اهرم‌های اعمال فشار و سختگیری مثل امتحان، نمره یا مدرک رو ندارن. بنابراین اکثرا به دلیل عدم همکاری هنرجوها و سختی کار با کتاب‌های مرجع اونا رو کنار میذارن و ترجیح میدن با کتاب‌های دم دستی‌تر و ساده‌تری آموزش بدن. از طرفی چون بعضی از مدرسین موسیقی خودشون تحصیلات آکادمیک ندارن، در نتیجه آشنایی چندانی هم با کتاب‌های مرجع ندارن. نتیجه اینه که شناسایی متدهای مرجع و کتاب‌های کمک آموزشی بیشتر بر عهده خود هنرجوه. حالا ببینیم تفاوت این دو نوع کتاب‌ها چیا هستن. کتاب‌های مرجع دارای یه سری مشخصاتن که اگه هر کدوم از کتاب‌های مدرسه یا دانشگاهتون رو مشاهده کنین با این مشخصات مواجه میشین. مشخصه اول اینه که کتب مرجع معمولاً دارای بیش از یه مؤلفن. خیلی وقتا تعداد مؤلفین به نزدیک 10 نفر هم میرسه. علت این امر اینه که نوشتن یک کتاب مرجع آموزشی به اندازه کار سخت و وقتگیریه که واقعاً از عهده یک نفر خارجه و بنابراین هم به لحاظ حجم کار و هم به لحاظ تنوع فکری نیازمند حضور چندین نفره. مشخصه دوم: کتاب‌های مرجع بیشتر گردآوری هستند تا تألیف. برای مثال اگه شما یک کتاب مرجع روانشناسی رو باز کنید می‌بینید که مؤلفین در این کتاب مجموعه مقالات رو جمع‌آوری و طبقه بندی کردند و با افزودن نوشته‌های ارتباط بین این مقالات را به گونه‌ای ایجاد کردند که تا به شکل یک کتاب منسجم درش بیارن. پس در کتاب مرجع نویسنده‌ها بیشتر نقش تدوینگر دارند تا مؤلف. مشخصه سوم: یک کتاب مرجع دارای فهرست منابع. همونطور که در مشخصه دوم اشاره کردم، یک کتاب مرجع متشکل از صدها مقاله و کتابه. در نتیجه برای تک تک جملات موجود در کتاب نام منبعی که اون جمله از اونجا برداشته شده باید ذکر بشه و مجموع این منابع تبدیل به فهرست منابع کتاب میشه که معمولاً در آخر کتاب‌ها چاپ میشه. مورد چهارم: کتاب مرجع دارای ویراست‌های مختلفه. چون مطالب علمی هر لحظه به روز میشن و هر سال هزاران مطلب جدید کشف میشن که بعضا مطالب قبلی رو نقض میکنن، در نتیجه یک کتاب مرجع هر چند وقت یک بار توسط همون مؤلفین یا مؤلفین جدید ویراستاری میشن و مطالب به روز به اون افزوده میشن و مطالبی که ماهیت علمی خودشون رو از دست دادن از اون حذف میشن. مشخصه پنجم: کتاب مرجع دارای تصدیقات. تصدیقات بخشی از کتابی که معمولاً در اون تعدادی از بزرگان و صاحب نظران اون رشته با مطالعه دقیق کتاب و تایید و تصدیق اون اعلام میکنن که این کتاب برای تدریس در حوزه مربوطه مناسبه. این تصدیقات بخشی از اعتبار اون کتاب مرجع محسوب میشه. مشخصه ششم: کتب مرجع دارای واژه‌نامه هستند، یعنی تمام واژه‌های تخصصی که در کتاب استفاده شدن باید یک به یک توضیح داده بشن و اگه کتاب ترجمه‌ای از یک زبان دیگه است باید اصل واژه در زبان اصلی هم ذکر بشه. حالا ممکنه این واژه‌نامه در آخر کتاب به صورت یکجا چاپ شده باشه یا در طول کتاب در پاورقی‌ها توضیح داده بشه. در هر حال هیچ واژه یا اصطلاح تخصصی در یک کتاب مرجع نباید بدون توضیح باقی بمونه. و نهایتاً مورد آخر یا هفتمین مشخصه کتاب مرجع استانداردسازی یا نرمالایز کردن اونه. منظور از نرمالایز کردن چیه؟ در آمار و ریاضیات ما منحنی معروفی داریم به نام منحنی نرمال یا منحنی زنگوله‌ای که شکل اون رو در تصویر می‌بینید. این منحنی برای ما مشخص می‌کنه که تمامی خصوصیات انسانی از توزیع نرمال برخوردارند
برای مثال اگه این منحنی رو در مورد قد افراد جامعه‌ای که میانگین قدیش 160 رسم کنیم به همچین شکلی میرسیم. یعنی 3% از افراد این جامعه در محدوده 190 به بالان و 3% پایینتر از 130. اما اکثر افراد در محدوده 160 قرار دارند. حالا اگه همین منحنی رو برای قدرت یادگیری افراد رسم کنیم میبینیم که اکثر افراد در محدوده یادگیری با توان متوسط قرار دارند. 3% افراد به بخش بالای منحنی تعلق دارند و به سرعت یاد میگیرند. 3% افراد هم به محدوده پایین تعلق دارند که با سرعت کمتری یاد میگیرند. حالا تصور کنین که شما دارین یک کتاب آموزشی مرجع تدوین میکنین. این کتاب رو برای کدوم دسته تدوین میکنین؟ واضحه که چون اکثریت افراد متعلق به محدوده متوسط هستند، در نتیجه کتاب ما باید بتونه پاسخگوی نیاز این بخش از جامعه باشه. محققین با آزمایش کردن یک کتاب توی یک جامعه آماری و دستکاری نحوه توضیح مطالب و نوع طبقه بندی اون سعی میکنن کتاب رو به نحوی در بیارن که پاسخگوی نیاز اکثریت جامعه باشه. به این کار نرمالایز کردن یا استاندارد سازی گفته میشه. نرمالایز کردن مخصوصا در مورد کتاب‌هایی که متعلق به دوره آموزش ابتدایی هستن بسیار مهمه. تا اینجا شما با خصوصیات اصلی یک کتاب آموزشی مرجع آشنا شدید. حالا بریم ببینیم در رشته موسیقی و تو ساز پیانو چه اتفاقی میفته. اگه سابقه یادگیری پیانو داشته باشین و یا در این زمینه مشاوره‌ای گرفته باشین، احتمالاً در مورد متد آموزشی به یکی از این کتاب‌ها برخورد کردید. کتابایی مثل بیر، چرنی، هانون، اشمیت، مایکل آروم و یا کلاسیک فاوریت. اگه هر کدوم از این کتاب‌ها رو بررسی کنیم متوجه میشیم که دارای خصوصیات کتاب‌های مرجع نیستن. برای مثال کتاب بیر رو اگه بررسی کنیم میبینیم که این کتاب توسط فردی به نام فردیناند بیر نوشته شده و مؤلف دیگه‌ای وجود نداره. همه قطعات داخل کتاب توسط خود ایشون تألیف شدن و کتاب نه واژه‌نامه و نه فهرست منابع و نه تصدیقات داره و میشه حدس زد که این کتاب توسط مرجع بالاتری نرمالایز نشده. نتیجه این که این کتاب میتونه در دسته کتاب‌های کمک آموزشی پیانو طبقه بندی بشه. همچنین سایر کتاب‌های این لیست هم به عنوان کتاب کمک آموزشی در نظر گرفته میشن و نمیتونن به عنوان کتاب مرجع مورد استفاده قرار بگیرن. اگه بخوایم از متدهای مرجع مثال بزنیم میشه به سری کتاب‌های ادونچرز، کتاب نیکولایف و همچنین کتاب فورتپیانو اشاره کرد. من در این سری آموزشی از کتاب مرجع فورتپیانو استفاده خواهم کرد که در ویدیوی بعدی توضیحات کامل و روش کارمون رو باهاش براتون توضیح خواهم داد. اگه این مطلب براتون مفید بود لطفاً با لایک ویدیو و سابسکرایب کردن کانال احساستون رو به من اعلام بکنید. همچنین نظرات و سوالاتتون رو برام کامنت کنید.